اتریش هستم استاد گرامی. بزرگواری کردی برادر گل. بفرما چی فرمایش داری؟ خواهش میکنم. البته جسارتا یک سوال داشتم راجع به همین مهاجرینی که در این طرف آمده، اکثریتشون شاید شما خبر داشته باشین، خب 100% یا بعضی امروی شما در جریان مانده همین همشهری ها بعضیش که میایه بنا بر دلایلی میرن کلیسا یا میگه ما مسیحی شدیم، ولی ازشون پرسان میکنیم بعضیشون در تماس هستیم یا دوستای ما هستن، میگه ما فقط ظاهری شدیم ولی ایراد نداره، او ایراد نداره. شما به دروغ یک جای برادرم اگر برای شما یک کاری ضرر دارد درسته میگه من مسلمان نیستم، من مسیحیم. ما از 6 ماه ما مسیحی شدیم. خب این اگر برای شما مسلمان بودن ضرر داره، این کاملا در شریعت جایزه. شما به خاطر خانواده خودتان بگید که ما اصلا مسیحی، ما اصلا بیتی هستیم، ما اصلا چی شدیم، ما شما بگید ما آره شما بگو ما مسیحی. اما مادامی که براستی نگویی، در دلت باید مسلمان باشی، خانه رفتی نمازات بخوانی، به ظاهر پیش اون افسر وزارت خارجه که میری میگه بله ما مسیحی شدیم، بله ما در افغانستان جان ما در خطره، نمیتونیم بریم، اگر بریم ما رو طالبان میکشن، میگه شما مرتد شدید. این هیچ گونه ایرادی نداره مادام تا زمانی که شما تقیه میکنی، تا زمانی که شما به خاطر اینکه شما ولی برای شما یک ضرر بسیار عظیمیه، شما افغانستان بری شما رو میکشن، یا برای شما مشقت بسیار زیاد است، حرج بسیار زیاده که از آلمان خارج بشی. خب میگه که من مسیحی شدم، بعدم یک وقتی که قبول شدی دیگر اونجا شما را ویزا دادن و اقامت دادن اون زمان، بعد بگید نه من دوباره مسلمان شدم، توبه کردم، دوباره من الان قانع شدم که اسلام حق. درسته؟ اما هیچ وقت از دلتان مسیحی نشید، از ته دل بگید ما همیشه مسلمانیم، اللهم صل علی محمد و آل محمد، همیشه در دلتان